سلام، اوضاع داغونه، فرصت نداریم، فرصت همون سوخته. سری میرم سر اصل مطلب. مهمون برنامه جناب آقای بزن بهادر. سب کن اینا، فرصت داشته باشیم یا نداشته باشیم عمران عروض جسد من رد بشی که بذارم اینطوری با خنجر بذاری تو پهلوم. ناکس خاک اندازه دسته داره، بعد این آقای بزن بهادر یه دکتر نداره بذاری تنگش. بله جناب آقای دکتر بزن بهادر، رگبار تند استراتژی که بر زمین حاصلخیز میبارن و همه جا رو گل میکنن. یه آرزوی ریاضی دارم برای همه بینندگان گرام برنامه. عرض سلام به اضافه طول عمر، به اضافه ارتفاع سلامتی برای مساحت وجود نازنینتون. روشن شد یا همچی بذارم که عرضت با طولت بشه مساحت؟ آیه دکتر، من تو بحث استراتژیکی یک سرمایه‌ام برای شما، اگه نتونم بحث رو باز کنم اقلا روشن که میتونم بکنم با ضربات سنگین و بازو شکن. چی؟ خبر نداری که روشن کردن خودش یه هنریه، وگرنه عوضی روشن میکنی. مرحوم عبوی همیشه میفهمونه بزن بهادر، عرض میکردن بله، میفهمونه که مشنگه رانندگی میکرد رسید به تونل، تابلو زده بود قبل از ورود به تونل چراغها را روشن کنید. مشنگه از بغل دستیش پرسید تو که مال این طرفایی میدونی چراغای این تونل از کجا روشن میشه؟ بغل دستیه هنوز تو کماه. روشن شد یا همچی بزنم که چراغای خودت تو تونل با هم روشن بشن. آیا دکتر مقام عظما گیجن؟ تو بالاخره معلوم نیست دوست مقام عظمایی یا دشمن چی؟ میخوای براش کار بکنی یا نمک بپاشی رو زخمش؟ مرحوم عبوی همیشه میفهمونه بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمونه که شوته هندونه برد سر قبر باباش خیرات کنه، پاره کرد دید سفیده، گفت لعنت به اون روحت با این شانست. ولی در مورد گیجی مقام عظما این حرف من نیست، خودشون میگن از این همه قاچاق و دزدی که توی نظام هست گیج و منگ شدن. چرا؟ راستی مگه خبر نداشتن توی نظام و بیرون نظام که همه میدونن و میگن و چیز پنهونی نیست، کما اینکه خود شما هم میرم. ناکس تو هم گیجی ها، نمیخواد اسم برای بیاری. ناکس من درد بیدرمون نظام رو میخوام درمون بکنم، تو طرز کار با من بلد نیستی؟ مرحوم عبوی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمودن که مشنگه رفت داروخونه درجه تب بخره، فروشنده گفت دیجیتالش هست که اتوماتیکه، اگه تبت داره بالا خودش زنگ میزنه. مشنگه گفت اه به خونه زنگ میزنه یا به موبایل؟ الان داروخونه یه تو سی سی یوه. ببخشید دکتر، منم گیجم ولی حق دارم، نمیشه که مقام عظما از این گندی که زیر دماغشون میزنن خبر نداشته باشه. حالا هم که داره و خودشو میزنه به گیجی، همه رو تو نظام گیج کرده، یه دل واپس نامه داده و یه سوال کرده که به شرط ناشناس موندن، گفته شما هم اگه میخواین به شرط ناشناس موندن جواب بدین. در مورد یکی از عوامل گیجی عظما یعنی شکست مذاکراته نوشته آیا بهتر نبود مقام عظما به جای اینکه یه جفت مشنگ مثل ظریف و این عراقچی رو بذاره مسئول مذاکره که کل نظام دنبال اینا راه بیفته، خودش میشد نفر مذاکره و بقیه رو دنبال خودش میکشوند؟ به دلواپس ناشناس به شرط ناشناس موندن میگم خیلی مشنگی، خیلی زیادی مشنگی، به سلامتی پدر و مادر که از بچه شانس نیاوردن. مردشون رو دلواپسیت ببره، واقعا همین کارا میکنین که میگن بسیجی از عقل فقط دندونشو داره. این مشکل بسیجی نیست البته که نمیفهمه، مشکل توه که توقع داری بفهمه. واقعا اینم سؤاله، چرا مقام عظما خودش نمیفته جلو؟ راستی آیا دکتر حالا به شرط ناشناس موندن چرا مقام عظما خودش نمیفته جلو؟ چی؟ مردشون این شانس ما رو ببرن، همه مهمونه استراتژیکی دنیا مجری دارن، ما هم تو رو داریم. یکی تو کوه قدم میزنه زمرد پیدا میکنه این هوا به ارزش چند میلیون دلار، ما تو خیابون یه 25 تومانی بدون گوشه میبینیم، خم میشیم برش داریم دکمه پیرانمون پاره میشه. آخه قوم ببرم، قطار نظام داره میره تو دره، تو میگی واگن جلویی دست کیه، واگن عقبی دست کیه؟ مرحوم عبوی همیشه میفهمونه بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمونه که طرف رفت بیمارستان ملاقات دوستش که با ماشین رفته بود تای دره، دیده کم بقید لسش خوابیده سر تا پاش تو گچ، هی به هوش میاد دو سه تا فوش به این رفیقه میده، دوباره از هوش میره، دوباره به هوش میاد سه تا فوش سنگین تر و به یاد موندنی تر میده، دوباره از هوش میره. از دوستش پرسید این چشه؟ یارو گفت والا
ما شب تو جاده داشتیم میرفتیم، اینم موتورش چراغ نداشت پشت سر ما میومد، ما که رفتیم تای دره. اینا فکر کرد که ما تو مسیر داریم میریم دیگه، اومد دنبالمون تای دره. روشن شد یا بفرستم تای دره. بحث شانس بود آیه دکتر، ما هم شانس نداریم. ملت زیر پنجرهشون گیتار میزنن، زیر پنجره ما هم یه وانتی استاد میزنه روشن هم نمیشه. چی گفتی این وسط؟ هیچی، عرض کردم که شما همیشه تو بحثتون یک پنجره جدید به بحث‌های استراتژیکی و اوضاع خراب نظام باز میکنین. آره یه وضعیت خرابی میگی ولی خودت هم نمیفهمی چی داری میگی. آیه دکتر، مقام عظما اعتراف میکنه که گیجه. این گیجی به خود ایشون هم ختم نمیشه. آشیخ فری و حاج رفسنجانی و لاریجانی و هر کی تو نظامه همه گیجن. تفلی عظما هم شده عین دیوار تازه رنگ کرده. هست ولی نمیشه بهش تکیه کرد. اگر از تکیه بکنی سر تا پای خودتو کثیف میکنی. آی دکتر، یه دلواپس داغون برون مرزی ضمن تشکر از مقام عظما که توی سالیان سیبیلشون رو چرب نگه داشته، نوشته تو این وضعیت داغون نظام دکترها گفتن مقام عظما حد اکثر 2 سال دووم میاره، اگه طورشون بشه چه خاکی به سرمون کنیم؟ خرج ما رو کی میده؟ بدبخت نگران نباش، خرجی تو محفوظ نکنه به خاطر این موضوع برزی بدبخت فلک زده. باز بدی دفاع کنی، هتریک زدی به خودمون. بیچاره مقام عظمای بدبخت سیر شد بس که سرد و گرم روزگار رو چشید، از دماغش زد بیرون. بیچاره مشکلاتش انقدر بزرگ شدن که دیگه پدرش در نمیاد، پدر بزرگش در میاد. مرحوم عبوی همیشه میفهمونه بزن باهادار عرض میکردن. بله میفهمونه که مشنگه داش کوچیکش رو فرستاد سیب زمینی بخره، بعد ترلی طرف رو زیر کرد، بهش گفتن حالا میخوای چه کار کنی؟ گفت والا نمیدونم، شاید ماکارونی رو بدون تهدیگ سیب زمینی درست کنم. روشن شد یا همچی بذارم تا مثل رشته ماکارونی نازک و بلند بشی. آی دکتر، در مورد اعتراضات این هفته معلم ها، خب بیرمه اعتراضات معلم ها، اعتراضات معلم ها. دیدی گفتم تو هم گیجی، یکی رو دیگه صحبتشو نکن. عضوهای بدبخت بیچاره که هیچ وقت درس و مدرسه درست و درمون نداشته که سر کلاس از معلم بترسه، حالا آخر عمری داره از معلم ها بیترسه. چه جور؟ دکتر من نمیخواستم پای مقام عظما رو تو این سوال بکشم ولی خودتون لو دادین. چی بابا، ما تو بس استراتیجی عین کاکتوسیم. کاکتوس اینطوریه، کف دست روی رو، همه خاراش هم روان، مثل گل روز نیست که ناکس خاراش رو قایم میکنه. ولی شما کاکتوس گذاشت تو پهلوی مقام عظما. من کجا گذاشتم تو پهلوی مقام عظما؟ تو بودی بحث اعتراض. آخه میگی ایشون از معلم میترسن یا از زبون تو در میاد؟ معلم میخوان ایشون رو شکار کنن که معلم بکن. گفتم خب باشه، بلکه مگه چی میشه؟